زره رفته، ای زره رفته، میدانی مانند چه شده ای؟ تو و خاطراتت مانند یک قطار عظیم آهنین که از برابرم میگذرد و من مانند یک کودک روستایی که گیسوانش در باد شتابنده قطار میرقصد همانجا ایستادم و عبور خصمانت را تماشایم. آمدنت، رفتنت، شتابت، ابهتت. میدانم که به رسم شهر هیچگاه ها نه تو هرگز مرا مسافر خود میدانی و نه من تو را قطارم. از همان ابتدای راه هم پر واضح میدانستی جنس من خاکی و روستایی و گونه هایم آفتاب خورده و تبدار، اما تو پر ابهت و آهنی، جوری می نمودی گویی کوه تو را نمی لرزاند. استوار، امن و کوپه هایت همیشه پر. چه کسی خواست من دل به آهنی نگاه تو ببندم که این چنین پر جرح آواره کوچه خاکی های دهمان پاپتی با لباسی ژنده خرامان خرامان پی هیچ بگردم؟ چه کسی گواه کرد ریل های این ایستگاه امن است که من تمامی تاتی تاتی هایم را به روی ریل هایش بیاموزم؟ چه کسی نجوا کرد تو دلت آهنین نیست که چنین امید به آب شدنش برای چشمانم داشتم؟ چشمان پر از هوای روستایم، همان چشمانی که روزی ترمزت را برید. ایستادی تا لحظه‌ای به واسطه آن دو غرق سادگی روستاییم شدیم، همان چشمانی که نوری دور گرد داشت و با دو دو تای تو جور در نمی آمد و همان تو را گیج می کرد. همانجا دلم به آهنین نگاه تو رفت، اما به رسم شهر هیچگاه هاتونم. همانجا تنها آرزویم دور گردی دنیا با تو شد، اما به رسم شهر هیچگاه ها. جایی برای مسافری همیشگی در هیچ کوپت یافت نبود. آن روزها غم غریبی از این بی احساس ترین آهن پاره تنت مرا می دارید. اما من دلم به گرمای جذب شده آفتاب به روی پوست صیقلیت خوش می رفت. پر از آغوش تو را همان عظیم و جسه به ظاهر ام را بر جان می فشرد. اما چقدر جان برای روح نداشتت لازم بود؟ من که هرچه نگاه داشتم به قلبت تابیدم. چقدر نور می خواست دلت که ذوب نشد. ای زره رفت، زره رفته برو، نه آب پشتت خواهم ریخت نه یاس. تنها با همان گیسوان رقصنده از شتاب عبورت و چشمانی روستایی و بی نگاه می ایستم و این ریل ها را تماشایم، تا تو باز هزاران بار با حضوری آهنین بیایی و بی حضور جان جان برد.